سلام به شما دوستای خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. ما امروز اومدیم خیابون امین حضور پاتوق لوازم برقی و خونگی و میخوایم با هم دیگه تو این خیابون قدم بزنیم و به شما نشون بدیم. پس تا آخر این ویدیو حتما همراه ما باشید و اگر از این ویدیو خوشتون اومد ممنون میشم که ما رو لایک کنید. در ضمن اگر هنوز عضو کانال ما نشدید میتونید همین الان ما رو سابسکرایب کنید، با ما همراه باشید.